سلام، خوش اومدیم به یک ویدیو دیگه با یک تحلیل ترید دیگه در خدمتتون هستم. تحلیلی که بچه‌ها ترکوندیم دیگه، یعنی تحلیل دیروز رو که داشتیم 3 تا تارگتی که مشخص کردیم که تارگت صعودی باشه به طور کامل خورده. یه سری توضیحات همینجا میخوام بهتون بدم، کاربردی آموزشی خیلی به درد بخور، یه دید کلی داشته باشیم، باز هم یه چیز جذابی میخوام بهتون بگم و اینکه نهایتا طلا امروز برای ما چه حرکتی بزنه میتونیم معامله سلش رو بگیریم دیگه. داستان بای من الان اینجا ندارم، دلایلش رو هم توضیح میدم. خب دوستان، من میلاد هستم و داخل این کانال کلی ویدیو آموزشی دسته‌بندی شده مرتب برای حرفه‌ای تحلیل کردن و ترید کردن شما آماده و منتشر کردم. میتونید از داخل پلیلیست مشاهده بکنید. روزانه هم اینجا تحلیل جفت ارز رو داریم. برنامه بر این شده فعلا تحلیل طلا رو هر روز داشته باشیم، در کنارش یک جفت ارز رو بررسی بکنیم و خب حالا کسایی که دوستان دارن طلا ترید بکنن، نمیدونم مارجینشون به اصطلاح کمه، جور در نمیاد با مدیریت سرمایه‌شون، با هر چیزی که هست برن روی جفت ارز و اونجا ترید انجام بدن. اتفاقا من خودم هم خیلی شایق جفت ارزهای دیگه هستم تا طلای پر ریسک، هرچند تا به امروز خدا رو شکر تحلیل خطایی نداشتیم. دلیل بر این نمیشه که تحلیل خطا نداشته باشیم، به هر حال پیش میاد دیگه، اینا همش تحلیله. همیشه هم عرض کردم این تحلیلی که داریم خدمت شما ارائه میدیم فقط جهت اطلاع رسانی باشه. اگر تریدی خریدی فروشی انجام میدید مسئولیتش با شخص خودتون هستش. خب امروز برای طلا چی داریم؟ دقت بکنید اینجا 3 تا صفی که مشخص شد: مصرف، مصرف، مصرف. در مسیری که داشت طلا بالا میرفت ما اوردر بلاک داشتیم، فیر ولیو گپ داشتیم، اینجا اوردر بلاک داشتیم، اینجا دوباره فیر ولیو گپ داشتیم. اصولا باید این عمل بکنه دیگه زمانی که داره میره بالا. حداقل میگیم اوکی اوردر بلاکش که حالا به اوردر بلاک نرسیده، میتونه روی فیر ولیو گپ هم دوباره ریاکشن نشون بده. اینجا به اوردر بلاک رسیده ببینید اینجا تارگتی که میخواین رو نداده، چون اصلا بنا نبوده از اوردر بلاک برگرده. دلیلش چی بود؟ دلیلش نقدینگی سازی هایی که انجام شده بود و توضیح دادم خدمتتون. پس در مقابل نقدینگی همیشه اینو گفتم، هر چیزی باشه به راحتی قیمت میتونه اونو کنار بزنه، مسیری که قراره بره رو میره. اتفاقی که میفته اینجا مصرف نقدینگی ها رو داشتیم، اینا رو هم دیگه پاک بکنیم که خاصیتی برای ما ندارین، یه دونه کف اینجا بمونه لازمش داریم. یه دید کلی میخوام بهتون بدم ببینید چی به چیه دقیقا. از این اندیکاتور هم استفاده نمی کنم، داره های هفتگی رو این بالا بهم نشون میده، به خاطر اینکه میخوام فعلا یه مقدار حرکت سعودی رو فعلش کنم. فعلا بگم که یعنی تحلیلم بر اینه که برنامه‌ریزی بای ندارم. کلا دید کلیم چیه دوستان؟ یک حرکتی رو من روی پوند به دلار استرالیا نشونتون دادم دیروز، گفتم یک همچین شماتیکی پیش اومده. یک شماتیک این چنینی ما داشتیم دقیقاً روی یورو نشونتون دادم، برنامه‌مون روش سله، هنوز هم پایداره روی یورو به دلار استرالیا. اینجا چه اتفاقی افتاده؟ شماتیکش رو براتون بکشم. قیمت اومده اینجا یک سقفی رو ساخته، اومده اینجا کفی رو ساخته، اینجا سقف رو مصرف کرده. درست شد؟ برنامه‌م براش چیه؟ برنامه‌م براش اینه. ستاپ 1 و 2 فکر میکنم دقیقاً همینه. برنامه من برای طلا فعلا همینه. دقت کردی بالا یک مصرف نقدینگی داشتیم، اینجا پایین کفی که وجود داره لگ چیه؟ لگ هم این لگه، یعنی لگ کدومه؟ این لگ رو اینترنت جواب نمیده. من کامل گرفته بودم برای اینکه از کف و سقفش برای مصرف نقدینگی استفاده کنم. بریم این رو روش اجرایی بکنیم و یک شماتیک توی تایم فریم پایین بهتون بدم. همچین اتفاقی افتاد میتونید وارد معامله سل بشید. در غیر این صورت هر جا خواست بره طلا ورش بکنید
بره، کاری بهش نداشته باشه. خب ببینید دید کلیمون میشه این. فعلا شماتیکی که ترسیم کردم رو، خب این دقیقا همین و اینجا که بشه قیمت که داره میرسه و بعدش به سمت پایین. اینجا چی دارم؟ اینجا فیر ولی گپ رو دارم. دقت بکنید زمانی که گپ مشخص میشه استاپ رفته بالای کندل سوم بلا استثنا. یعنی من همچین تحلیلی انجام میدم اعتبارش تا زمانی است که استاپ بخوره. حله. اینجا داخل فیر ولی گپ 4 ساعته هستیم، یک تایم فریم پایینتر. داخل فیر ولی گپ 1 ساعته هستیم. این فیر ولی گپی که اینجا وجود داره هنوز معتبره. چرا؟ استاپش اینجاست. دقت کردی؟ حالا من این فیر ولی گپ رو مشخص میکنم براتون که داخلش هست. اینا رو یه ذره پاک کنیم صفحه زیادی شلوغ نباشه. دقت کردی برنامه رو؟ الان برنامه به این شکله. سناریوی سل دارم روی طلا. حالا چی میگم؟ میگم تا زمانی که قیمت طلا به صورت محتاطانه، خب این حرکت خیلی میشه دیگه، بیاد کفی که تشکیل داده رو اینجا بشکنه و توی مسیری که داره میشکنه فیر ولی گپ بده بهم سوارشم و یا تایم فریم 15 دقیقه رو مد نظر قرار بدم. اینجایی که الان قرار داره، البته همین رو توی تایم فریم 1 ساعت هم برای من انجام بده اوکیه. بره بالا بیاد کف بسازه، به اصطلاح کف شکسته بشه، روی فیر ولی گپ سوارشم و بیام به سمت پایین. دقت کردی اینجا الان کفی وجود نداره که، خب کفی که داریم این پایینه. دقت کردی اینجا که یک کف رو برای من میشکنه به این شکل، همین این حرکت همینه، بیاد پایین کف تشکیل بده بره به سمت بالا. زمانی که میشکنه و فیر ولی گپ میده وارد معامله بشم بیام به سمت پایین. چرا این همه شماتیک؟ به خاطر اینکه شدیداً روندش صعودیه، حتی کفی رو نداده، در این حد قدرتی صعودی رفته بالا. برنامه سلی که بخوام براش بچینم میشه گفت بهینه ترینش همینه، کمتر از این نمیتونم حقیقتا. یعنی سناریویی که دارم فعلا روی طلا همینه. شاید اصلا امروز تریدش نکنم، وضعیتش اصلا جالب نیست برای ترید کردن و بدونید الان کجای کارید، الان بدونید کجای کارید، در چه وضعیتی قرار داره طلا. بریم یک بررسی رو جفت ارزها داشته باشیم. جی بی پی کت به موقعیت معاملاتی رسیده، بریم یک بررسی رو اون داشته باشیم. یکی دو تا جفت ارز داریم که روی موقعیت معاملاتی اون رو بهتون بگم. اگر برنامه‌تون ترید کردن روش بود تریدتون رو انجام بدید. اینجا جی بی پی کت رو داریم. حرکتی که انجام داده به سمت بالا، مصرف نقدینگی هایی که داشته اینجا همشون مصرف نقدینگی بوده که به این شکل انجام داده و بر این شد که تصمیم بگیریم قدرتی میتونه به سمت پایین برگرده. اجازه بدید من اینها رو یکم ببرم. ضمن اینکه اینجا خودش بای سایت لیکویدیتیه ولی بای سایت لیکویدیتی اصلاحی. اینجا مصرف کرده یه اصلاح کرده رفته بالا. ما نه مصرف نقدینگی دو نوع داریم دیگه، ادامه دهنده داریم، برگشتی داریم که معمولا از برگشتیاش استفاده میکنیم. اینجا چی دارم؟ فعلا میخوام اینو بهتون بگم. احتمال داره تا قیمتی که مشخص میکنم بخواد به سمت بالا حرکت بکنه. فعلا حرکتش رو تا اینجا دوست داشتم. ببینید زمانی که دارم در مورد یک حرکت به سمت فیر ولی گپ، اوردر بلاک یا یک محدوده که قرار ازش ریاکشن ببینیم صحبت میکنم، میگم فرسایشی باشه، با کندل‌های کوچیک باشه، قدرتمند نباشه، بحث من همینه. این کندل ها بسیار بسیار زیباست برا من. اینجا رو دقت بکنید، تا این قیمت احتمالاً جی بی کدمو بالا میره، دقت فرمودید. و این که داخل فیر ولی گپ یک روزه ما قرار داریم. فیر ولی گپ دیلی، درست شد. یک تایم فریم میام پایین، باز هم داخل فیر ولی گپ قرار داریم. فیر ولی گپ 4 ساعته رو اینجا داریم که باز هم داخلش قرار داره. یک تایم فریم پایین تر
داخل فیر ولی گپ 1 ساعته هستیم. اینجا هم فیر ولی گپ 1 ساعته رو داریم که باز هم داخلش هستیم. حالا اینجا دوستان یه قیمت مهمی رو مشخص کردم، اوکی، ولی قدرتی این کف ما اینجا قبلا این کف بود. حالا فرقی نمیکنه، اینجا کف تشکیل داده، خیلی هم عالی. اینجا قدرتی اومد به سمت پایین دیگه. اینا رو متوجه شدین، من پاک میکنم بذاره خلوت بشه. اینجا قدرتی اومد پایین، توی برگشت وارد فیر ولی گپ میشیم برای تارگت هایی که داخل یعنی ابتدای فیر ولی گپ وارد معامله میشید. برای تارگت های پایین تر تارگت ها رو مشخص کردم، اعداد بسیار بسیار بزرگی هستش، خیلی سود خوبی میتونه بهمون بده. جی پی کد اگر ورود به معامله مناسبی رو بهمون بده. این کف رو خیلی حواستون باشه، قدرتی حتما بشکنه و بعد بخواید وارد معامله بشید. این بنایی که داره این کف رو میشکنه بر اساس این فیر ولی گپ نیست، بر اساس یک فیر ولی گپ تایم فریم بالاتره. و اینکه حالا توی فیر ولی گپ 2 تایم فریم بالاتر هستیم. EUR AUD دلیل اینکه میگم این کف ها بشکنه همینه. ببینید چه رنجی داره اینجا میزنه، هیچی بهتون نمیده، ولی این کف رو بشکنه خیالتون راحته، میتونید وارد معامله بشید. این هم تحلیلش انجام شده است و زمانی که این کف شکسته بشه برنامه‌ریزیش انجام شده، شکسته بشه روی گپ وارد معامله و سلش رو مجدد میگیریم. NZD USD رو گذاشتم براتون بدونید، این خیلی وقت پیش تحلیل شد، بهتون گفتم محدوده اوتی اینجا فعلا باشه، بعدن یه برنامه براش میچینم اگه بیاد بالا. فعلا تو وضعیت خوبی قرار نداره. NZD JPY وارد محدوده معاملاتی ما شد. برنامه ریزی که براش انجام داده بودیم اینکه برسه به این فیر ولی گپ بخوایم یک معامله سلی رو بگیریم. این هم اطلاع رسانی خدمت شما. دلار نیوزلند به ین ژاپن در موقعیت معاملاتی قرار داره. خب چیز خاصی فعلا نمیمونه. این هم از تحلیل امروز. امیدوارم استفاده لازم رو برده باشید. داخل کانال تلگرام حتما عضو بشید. سوالی، موردی، مشکلی بود، هرچی بود اونجا داریم حل میکنیم. ترید ها رو میذاریم، معاملات رو میذاریم، همه کارا رو داریم اونجا انجام میدیم، یعنی اطلاع رسانی میشه. خیلی به درد بخوره، میتونید ازش استفاده بکنید. فعلا روز خوبی داشته باشید. این هم از تحلیل امروز. موفق و مؤید باشید. فعلا خدا نگهدار.